نمیدونم خوشمزدگی این ترکیب رو چطور براتون توصیف کنم. مطمئنم خوشتون میاد. با اکوکوک همراه باشید. 2 عدد بادمجان رو پوست بگیرید و به قطر 1 سانت برش بزنید. عزیزان، برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه. با بیفتک کوب روی 2 طرفش آروم ضربه بزنید. داخل نایلون بریزید. یه قاشق غذاخوری آرد، یه قاشق غذاخوری نشاسته ذرت هم بزنید. دو عدد تخم مرغ، یه قاشق چایخوری نمک، یه قاشق چایخوری پاپریکا، یه قاشق چایخوری جعفری خشک هم بزنید تا 1 دست بشه. بادمجان ها رو داخل مواد تخم مرغی بغلتونید. وقتشه که داخل روغن سرخ کنید تا کاملا برشته و مغز پخت بشه. اگه میخوای اولین نفری باشی که به محض آپلود آموزش جدید ویدیومون رو ببینی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. بعد هم از روغن خارج کنید. 200 گرم پنیر خامه‌ای، 1 حبه سیر رنده شده، 1 عدد خیار نگینی کنید، 4 عدد گوجه گیلاسی رو هم خرد کنید و به پنیر اضافه کنید. کمی نمک با هم کاملا مخلوط کنید. و روی هر کدام از بادمجان ها 1 قاشق بریزید. حالا وقتشه از این طعم‌های ویژه کنار هم لذت ببرید. نوش جان. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.